به نام خدای مهربان. سلام، امیدوارم که هر جا که هستین حالتون عالی باشه. بریم سراغ ادامه سوالات و پاسخهایی که انشالله در خدمتتون هستم. خب گفتن که دوست عزیزمون گفته اگر امکانش هست ازتون خواهش میکنم بگید چطور انتخاب کنیم که با کدوم کالبد برون فکنی کنیم و کدوم بهتره. ببینید اصولا بیشتر خصوصا برای 95% افراد انتخاب کالبد با شما نیست، با روحتونه و هماهنگی هایی که فرشته نگهبان انجام میده. متوجهید؟ توی سطوح بالاتر شما میتونید روی هر 7 کالبدتون تسلط پیدا کنید، اون موقع میتونید به مرحله انتخاب برسید. فعلا تو مرحله انتخاب با شما نیست. مثلا چجوری بهتون میگم؟ خب ببین اینم هست. ببین وقتی فرکانس خاصی شما درش قرار دارید که خب اون فرکانس تجربه هایی رو میتونید داشته باشید که مثلا مختص بعد سومه، خب شما دیگه نمیتونید با چاکرای تاج توی بعد سوم، چاکرای ببخشید میگم با کالبد چاکرای تاج، کالبد الهی توی بعد سوم مثلا برون فکنی کنی. واسه چیز خنده داره، یه بی‌نظمیه، اصلا با هم همخوانی فرکانسی نداره. و با کالبد چاکرای تاج یا کالبد الهی که خب پرنورترین کالبد ما هستش، اصلا مال بعد پنجمه، یعنی بعد پنجم به بالا حتی اینجوریه. و شما با اون کالبد اون سفرها رو دارید و برون فکنی که توی اون حالت صورت میگیره دوستان، یه برون فکنی معمولی و عادی نیست. یه برون فکنی یه جور عرفانی و بسیار بسیار مربوط میشه به شهودی. نمیدونم چجوری بهتون بگم، یه حالت برون فکنی که میشه که از عمق ارتباطات و اتصالات روحی و معنوی میاد. خب با یه برون فکنی عادی مثلا شما تو خونه انجام بدی، خب چرا باید با چاکرای به فرض مثلا تاج رو انتخاب کنی؟ میدونید چه میگم؟ اونایی هم که اون انتخاب ها رو خودشون میتونن انجام بدن، طرف خودش میدونه برای هر مکانی، برای هر فرکانسی، هر لایه‌ای چه در واقع کالبدی مناسبشه. معمولا خب توی بعد سوم و توی خصوصا جهانهایی که نزدیکم به جهان انسانیه، بیشتر با کالبد اختری برون فکنی صورت میگیره. متوجهید؟ بیشتر انرژیش همخوانی داره با این لایه ها. پس انتخاب کالبد میتونیم انتخاب کنیم، ولی سطوح خیلی بالاه و خیلی تسلط و تمرین میخواد و بهتون بگم حداقل مثلا طرف 5-6 سال باید برون فکنی آگاهانه داشته باشه، یه سری تمرینات هم داشته باشه تا بتونه خودش انتخاب کنه. و موقع هم که گفتم خودش انتخاب میکنه دیگه به اون علمم رسیده، دیگه میدونه یک سری کالبدها انتخاب بکنی زودتر پشت گردن درد میگیره. مثلا موقع یعنی منظور اینه که اگر کالبد رو اشتباه انتخاب کنی برای اون لایه، زودتر مجبور میشی برگردی، یعنی دیگه انرژیت کم میاد و هی کالبد فشار میاره که زودتر برگردی و بی اختیار اصلا برمیگردی به جسم تو بیدار میشه. پس اینا خیلی مهمه که اون فرکانس بره بالا و اوایلش هم به این شکله که فرشته نگهبانتون و در هماهنگی با روحتون و متناسب با انتخاب روحتون میاد کالبد مربوطه از جسم خارج میشه. خب بریم سوال بعدی. خب آقای فریدون سیدیان پرسیدن که استاد من 42 سالمه، آیا سن ارتباطی به برون فکنی داره؟ چون اکثر مدیوم ها در سنین کم این کار رو انجام دادن ولی من هیچ وقت انرژی منفی ندادم. میشه جواب بدین؟ هیچ ارتباطی نداره عزیز، توی هر سنی. نمیدونم توی 70 سالگی هم شما میتونید شروع کنید به در واقع ارتقای فرکانسی خودتون و حالا باز شدن چشم یا برون فکنی، ولی تو سنین کمتر، از اونجایی که فرد کمتر گناه کرد خب و پاکی دلش بیشتره، این یه مورد. و دوم این که انرژی بدنیش هم بالاتره. این دوتا کمک کننده هستش. اینکه چجوری میگن،
فقط همینا باشه یا کلا تعیین کننده باشه، ولی خب کمک کننده است دیگه. به هر حال کالبدش سبک‌تره. کسی که کمتر گناه کرده، کمتر فکر منفی کرده، کمتر کلام منفی به کار برده، نگاه بد کمتر داشته، تا با کسی که 50 سال گذشته از عمرش و به فرض میگم حالا شما که جوونی و نمیدونم 70 80 سال اینجوری، 50 سال هم که جوونه، منظورم اینه که 50 سال بیشتر از اون اصلا بیشتر این کارا رو کرده، این انرژی منفی ممکنه براش اتفاق افتاده باشه. خب در نتیجه کالبدش سنگین‌تره و سخت‌تر میتونه جدا بشه. و ببینید دوستان، کالبد وقتی سنگین‌تر میشه خودش رو توی جسم هم نشون میده. چرا؟ ناخودآگاه جسم ضعیف‌تر میشه. یعنی دوتا یه رابطه مستقیم و متقابل با هم دیگه دارن و احتمال موفقیتتون توی سنین پایین‌تر بیشتره، نه اینکه همین مدیوم ها سنین پایین اتفاقات شروع کردن. بعضیا مثلا میبینید توی 60 سالگی یک تحول بزرگ روحی براشون اتفاق میفته. انسان همیشه ممکنه تغییر کنه، انسان همیشه میتونه واقعا زندگی خودش رو و روح خودش رو بهبود بده، تغییر بده، بالاتر ببره. و قشنگی این زندگی همینه. اگه امکان به کمال رسیدن و حرکت در مسیر کمال تا ابد برای ما نبود، مثلا یه حد و حدود و اندازه ای داشت، شاید خیلی چیزا مسخره میشد. ولی واقعا امکان حرکت ما تا بی نهایت و قشنگی و زیبایی این زندگی این حرکت و پیوستگیشه. و کاری که ما تو زندگی میکنیم چیه؟ از این تغییرات، از این بودن، از این زنده بودن، از این زندگانی که خداوند بهمون لطف کرده سعی میکنیم که استفاده بکنیم، بهره ببریم و لذتش رو ببریم و شاکر خداوند باشیم و سعی کنیم بهش نزدیکتر و نزدیکتر باشیم. خب دوست عزیزمون پرسیدن که استاد آیا چشم سوم جالب تره یا برون فکنی؟ سوال خیلی قبلا تو ذهن خودم هم بود این سوال. ببین هر دوتاشون فوق العاده‌ان. خب اگر که بخوای چجوری میگن، دوست داری درک لحظه‌ای و شهودی داشته باشی، مثلا درک انرژی داشته باشی، افراد رو بتونی بهتر درک کنی، موقعیت‌ها رو بهتر درک کنی، یا یه سری چیزا بهت الهام بشه، اینا خب چشم سوم از این بابت کار کردشینه. کار کردشون با هم متفاوته. مثلا برون فکنی به نظر من یه سفر کامله. اگه آدمی هستی که اهل کشف چیزهای جدید هستی، اتفاقات جدید، عوالم جدید، بُعدهای جدید، خب احتمالاً برون فکنی برات جالب تر باشه. ولی در نهایت هر دوشون واقعا میتونن به تو انرژی خوبی بدن و برات خیلی هم تجربه‌های قشنگ ایجاد بکنن و هم به رشد روحت کمک کنن. اون قشنگیش اینه که در نهایت به اون رشد روحت هم منجر میشه. و خیلی هم مهمه که دوچار حواشی نشی. ببین خیلی این قضیه مهمه. چشم سوم که فعال میشه، خب یه سری موجوداتی هر روز ممکنه بخوام بیان با تو ارتباطی برقرار کنن، یه در واقع یه جوری یه کانکتی باید بزنن. خیلی مهمه. یعنی خیلی باید خودداریت قوی باشه، هی اسیر این هیجانات هی نمیدونم نشه. خودداری تو قوی کنی. هی اون موجود میاد فلان، با اون میشینه نیم ساعت صحبت میکنه، بعد با اون یکی داستانی هستن. میدونید چی میگم؟ خب نمیشه اینجوری که حالا یه خورده کلا اذیت داره. میدونید چی میگم؟ شاید یه ذره اذیت هم داشته باشه، ولی خب در نهایت میتونه براتون مفید واقع بشه. و اوایل که حالا بیشتر صحبت میکنی، بعد دیگه میفهمی که یه مدت که صحبت میکنی اذیت میشه دیگه، سعی میکنی صحبتات کمتر میکنی، بیشتر با اون موجوداتی که باهات چفترن از لحاظ انرژی باشون ردیفتری، با اونو خون میگیری. بعد ممکنه هر جایی بری، مثلا اینجا که حالا من اصلا خونه خودم نیستم، جای دیگه رفت بودم طبیعت نشسته بودم، یکی میاد خواهد سلام کنه، شروع کنه، نمیدونم اصلا معلوم نیست حرف برنامهشون چیه. میدونی چی میگم؟ درگیر این حواشی نشدن خیلی بهتره. وقتی با کسی حرفی نداری، با یه موجودی حرفی نداری، خواسته ای نداری، واسه چه لزومی داره واسه هم میشینی باشه رفاقت شروع میکنی؟ اصلا اینو درگیر حواشی شدن و در نهایت به ضرر تمام میشه. و در نهایت یهو به خودت میای میبینی اصلا داری چه کار میکنی.
توی برون فکنی هم باید خیلی مراقب باشی. یه سری موجودات هستن با همین شکل ظاهرهای خوب، ولی میان سمتت میخوان انرژی تو بدوزن. یا میبینی مثلا یه نشستی، یکی میاد یه دست، مثلا یه جنس مخالفته میاد یه دست میذاره، مثلا یه دست عادی، حالا تو هم یادم عادی هستی، یه دست عادی میذاره، یک جوری به تو اون انرژی جنسی منتقل میکنه، جنس مخالفته یه جوری منتقل میکنه، تو احساس میکنی که وای این الهی چیزی چیزی میگم ته، حالا نمیخوام اسمشو بیارم. خب خیلی این خطرات هست و کسی که بتونه این خطرات رو کنترل بکنه خیلی میتونه موفق باشه و میتونه درست زندگیشو بکنه. تعادل رو توی زندگیت نگه داری هم خیلی مهمه. جالبیش به اینه که بتونی تعادل هم نگه داری. اینکه بشینی صبح تا شب ذکر بگی، صبح تا شب دستت حالت مدرا باشه، بعد از همه زندگیت بیفتی بچسبی فقط به لذت‌های ماورایی، چون به قول معروف میگن برق انرژی ماورا یه جوری توی برق لذت‌های ماورایی یه جوری توی وجودت بشینه که دیگه این دنیا رو واقعا بیخیال بشه. چون ببینید دوستان، روح ما چرا انقدر ما برون فکنی میکنه؟ فکر میکنه برای چی اینقدر برون فکنی میکنه؟ خب میخواد کشف کنه دیگه، میخواد چیزای جدید ببینه، میخواد کشف کنه، دنبال اینه اطلاعات جدید، رشد کنه، بیشتر بدونه. این ویژگی روح ماست. خب ولی باید مراقبش باشیم که باعث آسیب به خودمون نشه، باعث آزارمون نشه، هدفمون رو تو زندگی گم نکنیم. خب کسی که زن و بچه داره اینجوری نباید باشه که هر روز بشینه فقط با موجودات ارتباط بگیره. نباید این کارو اینجوری بشه. کسی که محصله، کسی که داره شغلی داره، خب نباید تمام زندگیش بشه تمرین برون فکنی و چشم سوم. این هم چیزی از تعادل خارج شدنه. و البته به مرور تنظیم میشید. خب یعنی خودتون رو که بیشتر پیدا کنید تنظیم میشید که کمکتون میکنه که بتونید اون مدل روحی خودتون رو پیدا کنید و هم رشد کنید، هم لذت ببرید، هم تجربه قشنگ و هیجان انگیزش براتون جالب باشه. و خیلی خیلی هم مهمه که تو مسیر نور باشید که دچار این انرژی منفی تاریکی نشه. ببینید دوستان، ما وجودمون از نوره. ته تهش یه سری دوستان مثلا میرن با تاریکی کار میکنن یا نه مشکلی نداره فلان نمیاد. خب جنس ما اصلا از نوره، ما از خداوند توی وجودمونه. ما نمیتونیم بریم با میدونم شیاطین فلان لایه مثلا هر روز ارتباط بگیریم، نمیشه. اصلا خیلی به سختی باید اولا ارتباط بگیرم و دوم این که کاری که برات انجام میدن کاری نیست که بخوان در واقع کاری نیست که بخواد زندگی تو اتفاق خاصی بخواد برات بیفته، چیز عجیب غریبی نیست. من حالا حرفایی که از دیگران میشنوم دارم جمع‌بندی و خلاصه میکنم بهتون میگم. خب یعنی مثلا میفهمم توی روحیاتشون همچین چیزاییه، کار خاصی برات انجام نمیدن، اصلا از تو خوششون نمیاد. ولی وقتی که موجود نورانی باشه، خب اونم خداپرسته، اونم دنبال رشد و کمال و قرب الهیه دیگه. قربم از قرب الهی نزدیکی به خداوند، نزدیکی فرکانسی و قلبی دوستان، نه اینکه مثلا یه بود فیزیکی باشه، نه. خب اونم دنبال همینه، تو هم دنبال همینی، پس ما هم جهتیم، با هم فرکانسیم. بله اون موجود نمیاد مثلا نمیدونم کار تو چیز فلان کار یا دست بر یا نمیدونم تو رو به دوست دخترت نزدیکتر کنه، از این حرکتو نمیزنه، ولی خب اون داره درست رفتار درست خودش رو میکنه و تو هم باید درست باشی تا با اون آدم درست، ببخشید با اون موجود درست بتونی ارتباط خودت رو حفظ کنی. متوجهی؟ وقتی خواسته های عجیب غریب داری باید بری دنبال همون تاریکی ها که تهش من ازت انرژی بدوزن، تهش برای خود مشکلات ایجاد بکنی و قص الهازا که دیگه یک در واقع داستانی پشت سرش داره که اینجا الان وقتش نیست باز کنم. پس این مهمه که ما بلد باشیم که اون چجوری میگن سلامت انرژیایی و فرکانسی خودمون رو حفظ بکنیم. بلد باشیم که بیایم درست رفتار کنیم توی عوالم ماورایی. وقتی برون فکنی میکنی، بهتون گفتم راه نیفت دنبال فلان، مثلا یه موجوداتی میبینی مثلا مخالفتن، خب خیلی زیبان، خیلی حیرت انگیزن، اصلا واقعا حیرت انگیزن. چی میگم؟ نباید بعد خود تو ذره کنترل کنی، خدا رو باشی، ارا بیفتی دنبالشون فلان. 4 دفعه 2 دفعه این کارو بکنی دیگه
کم کم مثلا موجودات تاریکی من گولت میزنن، اصلا یه جوری از رو به درت میکنن، اصلا اون فکر کنی تا حالا بسته نشه که خودش یه لطفیه. یه جوری میان کمکت میکنن، ببخشید یه جوری میان از رو به درت میکنن، یه جور حاشیه میندازن دنبالت، اینقدر به حواشی میکشوننت که اصلا خودت نمیفهمی چی شد که اصلا از اینجا سر در آوردی. نمونه‌اش زیاده ها. حالا شاید شما ندیده باشه ولی من تو برخی از دوستان نزدیکان، نه اینکه فامیل مزور نزدیکان فامیل نیستن، نه، ولی تو دوستانی که حالا تو این فضا بودن میدیدم مثلا یه جوری طرف ذهنیتش عوض میشه، تو هر چقدر باش حرف میزنی اصلا دیگه واقعا به قول معروف میگن طرف انگار از دست رفت، اینجوری میشه. و امیدوارم که این خود کنترلی رو اول به خودم دارم میگم اول به خودم دارم میگم که باز هم حواسم بیشتر جمع باشه و بعد به شما میگم که این عالم همه خوب نیستن، همه هم خیرخواه شما نیستن، کسی هم نوکر شما نیست. این هم در نظر داشته باشید. خیلی فکر می‌کنم الان مثلا زیر نوکر دارن تو ماور رو فقط منتظرن که اینا چشمشون باز بشه، همچین خبری نیست.